SVD به زبان روسی به معنی اسلحه تک‌تیرانداز دراگانوف و در خاورمیانه معروف به اسلحه قناصه که از کلمه عربی قناص به معنی تیرانداز دقیق می آید، یک سلاح تیرانداز دقیق انفرادی مناسب برای هدف قرار دادن اهداف انسانی در فواصلی بالاتر از برد معمول سلاح‌های تهاجمی با دقت و قدرت بیشتر است. در دهه 1950 ارتش شوروی نیاز به یک سلاح تک‌تیراندازی جدید داشت. این ارتش از سلاح ناگانت بازمانده از قرن گذشته استفاده می کرد که یک سلاح گلنگدنی با کالیبر 7.62 میلیمتری با طول پوکه 54 میلیمتر بود. این سلاح در واقع سلاح اصلی میدان نبرد روس‌ها بود که با ورود نسل جدید سلاح‌ها یعنی سلاح‌های تهاجمی کنار گذاشته شد و صرفاً با اضافه کردن یک دوربین روی مدل‌های دستچین شده از دقت بالاتری نسبت به دیگر رایفل‌های خط تولید داشتند و نقش سلاح تک‌تیرانداز دقیق یا سلاح تیرانداز استفاده می‌شد. در آن زمان ایالات متحده رقیب شوروی هم با اضافه کردن یک دوربین به روی سلاح خودکار M14 از آن به عنوان سلاح تیرانداز دقیق استفاده می کرد. باید توجه داشت که در آن زمان مفهوم سلاح تک‌تیرانداز با امروزه فرق داشته و اگرچه سلاح‌های تک‌تیرانداز امروزی دقت‌های فوق‌العاده بالایی داشته و اکثراً برای هدف قرار دادن اهداف مهم در فواصل حتی بالای 1000 متر به کار می‌روند. در آن زمان سلاح تک‌تیرانداز عموماً صرفاً سلاحی بود مجهز به دوربین در دستان فردی با دقت تیراندازی به نسبت بالاتر از دیگر اعضای دسته که این فرد کنار دیگر اعضای گروه حرکت کرده و صرفاً وظیفه ایجاد آتش دقیق‌تر به نسبت اعضای مجهز به سلاح تهاجمی، مسلسل دستی و یا تیربار را داشت. امروزه به چنین نقشی نه اسنایپر رایفل بلکه DMR میگویند. جناب آقای دراگانوف به صورتی نابغه بار و فراتر از زمان خودش سلاحی بسیار ارزان، سبک و با دقتی مثال زدنی در میان همرده های خودش و نه در مقابل اسلحه های گلنگدنی که صرفاً برای دقت زیاد طراحی شده اند طراحی کرد. این سلاح در ظاهر بیرونی به شدت شبیه اسلحه سازمانی آن زمان شوروی سلاح موفق کلاشینکوف بود و این موضوع آموزش کار با این سلاح را برای کسانی که با کار با کلاش آشنا بودند به شدت آسانتر می کرد. اما در داخل این سلاح اگرچه در قطعه گلنگدن و فنر ارتجاع تفاوت‌های شبیه به سلاح ساخته جناب کلاشینکوف بود، ولی از سیستم گازی کاملا متفاوتی بهره میبرد. اگرچه در این سلاح نیز از عملکرد فشار غیر مستقیم گاز باروت همانند خانواده AK برای مسلح سازی خودکار استفاده می شود، برعکس سلاح کلاش که از سیستم گازی پیستون بلند استفاده می کند، اسلحه دراگانوف از سیستم گازی پیستون کورس کوتاه استفاده می کند. در این سیستم گازی برخلاف پیستون بلند کلاش که با فشار گاز باروت پیستون به همراه آلات متحرکه به عقب حرکت می کند، در پیستون کورس کوتاه پیستون صرفاً با فشار گاز باروت یک فاصله بسیار کوتاه را طی کرده و عملاً با نوعی ضربه آلات متحرکه را به عقب می‌فرستد و خود همراه با آن حرکت نمی کند. این سیستم همانند پیستون بلند بسیار دوامپذیر است و اگرچه هزینه تولید بالاتری دارد اما به نسبت پیستون بلند وزن سلاح را کاهش می دهد. دراگانوف سلاحی نیمه خودکار است، یعنی با هر بار کشیدن ماشه سلاح یک بار شلیک کرده و دوباره مسلح می شود. دارای یک شعله پوش با 4 شکاف روی خود بوده و از یک قنداق چوبی در مدل اولیه بهره می برد که محلی برای قرار دادن دست درون خود دارد. روپوش لوله از زیر و رو چوبی است، اگرچه در برخی کشورها قنداق پلاستیکی نیز برای آن تولید شده و نسخه قنداق تاشوی آن SVDDS تولید شده است. سلاح دارای یک آداپتور گاز برای تنظیم در 2 حالت شبیه به تیربار پیکی است. حالت اول به اندکی از گاز باروت اجازه خارج شدن از طریق سوراخ‌های تعبیه شده درون سیلندر را می‌دهد. با این کار فشار وارده گاز باروت را کاهش داده و در نتیجه فشار روی قطعات و لگد سلاح کاهش می‌یابد. ولی حالت دوم با چرخش و بستن سوراخ‌های سیلندر از تمام گاز برای وارد شدن به
پیستون برای عقب راندن آلات متحرک استفاده می کند. حالت دوم زمانی به کار می رود که سلاح دارای مهماتی قدیمی و کمتوان است و یا قطعات متحرک کثیف است و نیاز به گاز باروت بیشتری برای مسلح سازی سلاح است. سلاح دارای دستگیره آتشی در سمت راست بدن شبیه AK-47 است و حتی برگه نظام آتش نیز مشابه AK-47 است. تنها تفاوت این است که تنها دارای دو حالت تک‌تیر و ضامن است و در پشت برگه نظام آتش یک اهرم مشابه ولی کوچکتر است که با چرخش آن به عقب میتوان روپوش روی سلاح را برای باز کردن سلاح از جا درآورد و دارای گلنگدنی چرخشی مشابه کلاشینکوف است. کالیبر این سلاح همانطور که خدمتتون عرض شد 7.62 با پوکه های 54 میلیمتری زهدار است. این کالیبر بیش از یک قرن خدمت دارد و در اواخر قرن 19 طراحی شد و روی موزین ناگات و بسیاری از مسلسل‌های روسی از جمله مسلسل پیکا سوار است. این مهمات دارای انواع ضد زره هسته فولادی و یا آتش‌زا است. از لوله این سلاح با طول 620 میلیمتر با 4 خوان با حرکت گردش راست به چپ دارای بیشترین برد مؤثر 800 میلیمتر بر ثانیه است و سرعت دهانه سلاح بسته به مدل و طول لوله دارای سرعت 800 تا 830 میلیمتر بر ثانیه است. نوع پوکه این کالیبر پوکه زهدار است، به این معنی که زهی خارجی در انتهای پوکه برای گیر انداختن پوکه توسط ناخنک فشنگکش وجود دارد، برخلاف دیگر فشنگ‌های امروزی که از یک شیار داخلی درون قسمت انتهایی برای این کار استفاده می‌کنند. سلاح دارای یک سیستم نشانه‌گیری مکانیکی مانند AK-47 شامل یک مگسک و یک روزنه دید کشویی است که تا 1200 متر درجه بندی شده و جلوی روپوش روله قرار دارد، ولی استفاده اصلی این سلاح به همراه دوربین آن است. در اسلحه دراگانوف بنا به نیاز به آسانی کار، ارزانی و فاصله درگیری کم از یک دوربین با بزرگنمایی ثابت 4 برابری و قطر لنز جلویی 24 میلیمتری مجهز به یابنده اشعه فرابنفش و لامپ روشن کننده محور شبکه در شب با نام PSO1 استفاده شده است. این دوربین منحصر به فرد دارای شبکه داخلی جالب و یک جدول تخمین مسافت است. این دوربین با توجه به بزرگنمایی کم برای هدف قرار دادن انسان در نهایتا فاصله 600 متری مناسب بوده و با استفاده از سیستم ریلی کنار سلاح روی اسلحه سوار می شود که این سیستم با وجود نقاط ضعف زیاد از جمله امکان شل شدن اهرم اتصال و نیاز به تنظیم گیره هر سلاح با دوربین خودش و امکان جابجایی صفر و هم محوری سلاح در اثر تکانهای مختلف برای جلوگیری از تماس بین دوربین و روپوش بالایی سلاح با توجه به تکانهای زیاد در این قسمت به خاطر وجود فنر ارتجاع این گونه طراحی شده است. اما امروزه از سلاح اسویدی که مخفف اسنایپرسکایا وینتوفکا دراگانوف به زبان روسی است در ارتش نظامی جمهوری اسلامی ایران بسیار دیده می شود. اینم از بررسی سلاح اسویدی که به درخواست شما عزیزان براتون منتشر شد. امیدوارم از تماشای ویدیو لذت برده باشید.